سلام به کانال زنگ آشپزی، خوش اومدید. بریم با هم طرز تهیه این چیزکیک انار فوق‌العاده خوشمزه و خوشرنگ رو ببینیم. یه چیزکیک خوشمزه و پرطرفدار ویژه شب یلدا. طرز تهیه این چیزکیک خیلی راحته و حتی بدون قالب کمربندی هم میتونیم به راحتی این چیزکیک رو آمادش کنیم. مواد لازم: 2 تا بسته بیسکویت که 250 گرمه، 125 گرم کره که وزن کرمون نصف وزن بیسکویتمونه، یه خامه صبحانه 200 گرمی لازم داریم و هم وزن خامه یعنی 200 گرم هم پنیر ماسکارپونه یا پنیر خامه کم نمک لازم داریم که این پنیر ماسکارپونه تو همه سوپرمارکت‌ها راحت پیدا میشه. نصف لیوان شیر یا آب سرد، 2 قاشق غذاخوری سرصاف پودر ژلاتین، 4 قاشق پودر قند، 1/4 قاشق چایخوری وانیل، 1 بسته پودر ژله انار و 1 عددم انار شیرین و خوشرنگ لازم داریم. دوستان عزیزم، قبل شروع کار پنیر و خامه رو حتما بذارین خارج یخچال تا به دمای محیط برسن. خب برای شروع میریم سراغ لایه اول چیزکیکمون، یعنی لایه بیسکویتی. 250 گرم بیسکویت رو به هر روشی و یا با هر دستگاهی که دوست داشتین خوب خورد و پودرش کنید. خب این از بیسکویت. من با دستگاه پودرش کردم که کاملا یک دست شه. حالا 125 گرم کره‌ای که داشتیم و میذاریمش روی کتری تا با بخار کتری کره ذوب شه. و بعد کره ذوب شده رو اضافهش میکنیم به بیسکویت پودر شده و خوب مخلوطش میکنیم. در مورد لایه بیسکویتی چیزکیکمون هم این نکته رو بگم که اگه دوست دارین این لایه ضخامت کمتری داشته باشه، به جای 2 تا بسته بیسکویت میتونین از 1.5 بسته بیسکویت یعنی 180 گرم بیسکویت و 100 گرم کره استفاده کنید. خب ببینیم بعد اینکه خوب مخلوطش کردیم به این شکل در میاد. برای درست کردن چیزکیک میتونین از قالب کمربندی استفاده کنین، اما اگه قالب کمربندی نداشتین میتونین مثل من از رینگ استفاده کنین و یا از سینی کیک هم میتونین استفاده کنین. فقط کافیه که از لوازم قنادی ها از این تلقه متری بگیرین و تلقتون رو 1 کوچولو بزرگتر از اندازه رینگتون برش بزنین. سایز رینگ هم بهتره که 20 یا 22 سانتی متر باشه برای این مقدار مواد لازممون. خب بعد اینکه تلقمو برشش زدم میذارمش داخل رینگم و با چسب خوب برشش رو فیکسش میکنم که تکون نخوره و بعد تلقمو برش میدارم و از داخل کامل خط برشم و نواچسب میذارم که هیچ درزی نداشته باشه. خب الان قالبمون آماده است. تلقمو میذارمش داخل رینگ و تمام. نیازی به قالب کمربندی هم نداره. خب حالا میذارمش داخل ظرف سروم و مخلوط پودر بیسکویت و کره رو میریزمش داخل قالبم و سطحش رو صاف و یک دست میکنم. و با گوشتکوب یا پشت قاشق فشرده و پرسش میکنم. خب ببینید الان لایه بیسکویتیم فشرده و یک دست شده. حالا میذارمش حدودا نیم ساعت تو یخچال بمونه تا خودشو بگیره و سفت شه. بعد نیم ساعت نصف لیوان شیر و یا آب سرد رو میریزمش داخل یه ظرف کوچیک و 2 قاشق غذاخوری پودر ژلاتین رو اضافهش میکنم. اجازه میدم که یکم اسفنجی شه و بعد میذارمش رو بخار کتری تا ژلاتینم کاملا حل شه و یک دست شه. و برای درست کردن لایه سفید چیزکیکمون داخل یک کاسه 200 گرم پنیر همدمای موهیتو میریزم. حواستون باشه که برای درست کردن چیزکیک از پنیر خامه‌ای استفاده نکنین چون نمک داره و طعم چیزکیک رو خراب میکنه. خب حالا یکم همش میذارم که نرم و یک دست شه. حالا بهش 200 گرم خامه همدمای موهیتو اضافه میکنم و یکم همش میزنم.
و بعد با همزن دستی یا همزن برقی در حد مخلوط شدن 1 دقیقه میزنمش که یکم حجم بگیره. بعد مخلوط شدن بهش 1/4 قاشق چایخوری وانیل اضافه میکنم و 4 قاشق پودر قندم هم الک میکنم و اضافهش میکنم. یکم همش میزنم که پودر قند کمی مخلوط شه و تو فضا پخش نشه. و بعد با همزن 1-2 دقیقه میزنمش تا کاملا یک دست شه. خب من موادم خوب مخلوطش کردم و الان خیلی نرم و لطیف شده. حالا مخلوط شیر و ژلاتین حل شده رو که از داغی افتاده و ولرم رو به گرمه تقریبا کم کم به موادم اضافهش میکنم و سریع مخلوط میکنم که کاملا یک دست شه. خب الان مواد لایه سفید چیزکیکمون آماده است. قالبمو که نیم ساعت تو یخچال مونده برمی‌دارمش و مواد لایه سفیدمو کم کم میریزمش داخل قالبم. ببینی غلظتش در حدیه که خیلی راحت روی سطح بیسکویت پخش میشه و نه خیلی غلیظ و نه خیلی شله. یکم تکونش میدم که هم سطح شه و میذارمش حدود نیم ساعت تا 45 دقیقه تو یخچال بمونه تا نیم بند شه. خب بعد نیم ساعت لایه ژله چیزکیکمون آمادش میکنیم. یه بسته ژله انار دارم که میریزمش داخل یه کاسه. بهش 1.5 لیوان آب جوش اضافه میکنم و همش میذارمش رو بخار کتری تا ژله کاملا حل شه و شفاف شه. خب ببینی الان ژله کاملا شفاف و حل شده. میذارمش کنار تا از دما بیفته و سر شه. ببینی لایه سفید چیزکیک هم تقریبا خودشو گرفته و نیم بند شده. حالا دونه های انار رو میرزم رو لایه سفیدم. خیلی هم زیاد انار اضافه نکنین چون برش زدنش سخت میشه و تمیز برش نمیخوره چیزکیکمون. خب حالا نصف ژله رو میرزمش روی این لایه تا انارم روی ژله شناور شن. خب در همین حد ژله کافیه. حالا دونه های انارم رو منظم پخششون میکنم و میذارم توی یخچال تا ژله نیم بند شه و مطمئن شم که دونه های انارم ثابت موندن و تکون نمیخورن و بعد بقیه ژله رو میریزم تا دونه های انارم روی سطح چیزکیک هم نیان. خب ببینی الان ژله من نیم بند شده. اگه روش دست بزنین یه حالت چسبندگی داره که تقریبا خودشو گرفته. حالا بقیه ژله رو آروم میریزم روش. خب الان دیگه کار چیزکیکمون تموم شده. میذارمش رو 2-4 ساعت تو یخچال بمونه تا کاملا خودشو بگیره و آماده شه. زمان آماده شدنش هم به دمای یخچالتون بستگی داره. اجازه بدین چند ساعت تو یخچال بمونه تا خودشو بگیره و آماده شه. خب اینم از چیزکیک خوشمزه و خوش رنگ اناریمون که آماده است. بعد اینکه از یخچال درآوردیم بذارین نیم ساعت تو دمای محیط بمونه و بعد به راحتی با چند تا تکون رینگو از دور تلخ بردارین و قسمتی رو که چسب زدیم برشش بزنین و با آرومی تلخ از چیزکیکتون جداش کنین. یه چیزکیک انار یلدایی خوشمزه و مجلسی که بدون نیاز به قالب کمربندی با تلخ به این تمیزی و زیبایی آماده شده. برای اینکه چیزکیکتون تمیز برش بخوره و لایه زیری خورد نشه حتما نیم ساعت قبل سرو از یخچال خارجش کنین تا به دمای محیط برسه و برای لایه روی همونطور که گفتم از دونه های انار زیادی استفاده نکنین تا حین برش زدن دونه های انار جابجا نشن و فضای خالی برای برش داشته باشین. دوستان عزیزم ممنونم از همراهیتون. لطفا اگه این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدیدی گذاشتم با خبر بشین.